با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشین و در این ایام روزهای تعطیلی سال نو میلادی، سال نو را به شما هموطنان فارسی زبان و غیر ایرانی و در هر جایی که هستین و این سال رو جشن میگیرین تبریک و تهنیت عرض میکنم و امیدوارم که سالی شاد و موفق و سرشار از سلامتی داشته باشید. وقتی که چندین سال پیش این برنامه رو شروع کردم، زنگ سلامت اول رو ثبت میکردیم و پر میکردیم، فکرش هم نمی کردم که به اینجا برسه، ولی خب با همت و حمایت شما عزیزان و کیفیت خوب برنامه ها همه با همدیگه تونستیم که تا اینجا پیش ببریم و از الان به بعدم با یک سری جدید از تمرین های خیلی خوب فیزیوتراپی و نکات مختلف سعی میکنم که برنامه های خیلی خوبی رو برای شما ارائه بدم. میخوام یه تعریفی دوباره از فیزیوتراپی براتون بگم که بدونین فیزیوتراپی کلاً چی هست و چه کارهایی میکنه و برای همین کارم از سایت خود WCPT یا World Confederation of Physical Therapy یه سری مطالبی رو براتون میگم که متوجه بشیم که تعریف فیزیوتراپی واقعاً چی هست و چی میگه. خب تعاریف خیلی زیادی از فیزیوتراپی در سایت ها و جاهای مختلف ارائه داده شده که بنده چند تاشون رو عکسم براتون میذارم میبینید و متوجه این تا حالا، ولی در کل تعریفی که از فیزیوتراپی میتونیم به طور ساده برای شما بگم اینه که فیزیوتراپی علمیه که بر مبنای ارزیابی و تست هایی که انجام میدن همکاران فیزیوتراپیست یه سری مشکلاتی که در بدن به وجود آمده را پیدا میکنن و با روش های علمی اون رو دیاگنوز میکنیم، در واقع تشخیص بیماری میدیم و اون موقع بر مبنای مشکلاتی که برای یک قسمت از بدن یا کل بدن پیش اومده که میتونیم از بیماری های مختلفی نام ببریم، اون موقع یک پلن درمانی میسازیم با مشورت با بیمار و شرایط شخصی آن فرد و از اونجا شروع میکنیم به یه سری تکنیک های ارائه میدیم که شامل تمرین، شامل منوال تراپی و یه سری مدالیتی هایی هست که در مرحله اول درد رو کم میکنیم و سپس حرکت را به اون قسمت از بدن یا کل بدن بر میگردونیم که به خود سایت WCT هم یه اشاراتی من بکنم، میگه Physical therapists provide service that develop, maintain and restore people's maximum movement and functional ability. ببینید این جمله ها خیلی حائز اهمیت هست. میگه اولا شرایط فیزیکی و جسمانی یک نفر رو بررسی میکنیم و فعالیت های کاری و روزانه و ورزشی اونها را با برنامه خوبی که ارائه میدیم میبریم به ماکسیموم میرسونیم. و در ادامه میگه که در هر شرایط سنی هر کسی میتونه به فیزیوتراپی نیاز داشته باشه، از کودکی که هنوز تازه به دنیا اومده یا خود مادرش تا افراد مسن در سنین بالا که متاسفانه به خاطر مسائل سنی هم مشکلات خیلی زیادی پیش میاد. و این نکته دیگه‌ای که خیلی حائز اهمیته، میگه فیزیوتراپیست ها ماکسیمایز میکنن یا به بیشترین حد میرسونن کوالیتی زندگی را یا کیفیت زندگی را. ما فیزیوتراپیست ها میتونیم با برنامه هایی که به بیماری میدیم به بهترین حد برسیم. دلیلش هم چیه؟ دلیلش هم اینه که وقتی یه نفر بیماری میگیره، بر فرض یه نفر مشکل کمردرد میگیره در این ناحیه کمر، خب این مایچ هایی که به اینجا وصل میشن همه تحت آسیب قرار میگیرن، ناراحتی پیدا میکنن و حرکت در این محدوده کمتر و کمتر میشه تا اون موقعی که میبینیم شخص دستشو میگیره به کمرش و اینجوری راه میره. خب ما چه کار میکنیم؟ ما این حرکت رو در کنار این که درد رو کم میکنیم به این قسمت از بدن بر میگردونیم. تعاریف خیلی زیادی که البته همشون مشابه هستن در جاهای مختلف از فیزیوتراپی هست، منتها یه بیماری هایی که همکاران فیزیوتراپیست میتونن به شما کمک بکنند که ما هم در اینجا به یکی یکی اونا خواهیم پرداخت و تمرین های خیلی سیف و خوبی رو ارائه خواهیم داد، خیلی زیادن، ولی به چند نکته مختصر بنده اشاره میکنم که متوجه بشیم که چقدر رشته میتونه در زندگی تک تک ماها حائز اهمیت باشه و نتایج خیلی خوبی را ارائه بده. که از بیماری های
دستگاه اسکلت میتونیم نام ببریم، همه مایچه ها، مفاصل مثل کمردرد، گردن درد، شونه، زانو، مچ پا، کف پا تا دست ها و انگشت ها که هر کدوم خودش میتونه 10 بیماری داشته باشه. تمام اینا رو ما میتونیم ارزیابی و درمان بکنیم و در کنار اون یه سری مسائل کاری و ورزشی هست که وقتی یه نفر آسیب دیده باشه نمیتونه کارشو خوب انجام بده، سر کارش نمیره یا ورزششو نمیتونه انجام بده که باز ما اینا رو کمک میکنیم که به فعالیت‌های روزمرهشون برگردن. از اون ور یه سری مسائلی هست که ناشی از کار، به عنوان مثال مشاغل مختلف کاری رو نگاه کنیم که برنامه‌های مختلفی براشون داشتیم، از اثرات ناشی از کامپیوتر و تلفن و غیره روی گردن، شونه و جاهای مختلف بدن میتونیم نام ببریم، تا یک کسی که در کارخونه کار میکنه، تا یک همکار دندان پزشکی که در مطب دستاش مرتب در این حالت نیروی خیلی زیادی به شونه هاش وارد میشه و ناراحتی ستون فقرات و گردن میگیرن و الی آخر تا میرسیم به مشکلات روحی روانی که متاسفانه این قسمت از کارهای خدماتی فیزیوتراپی ها کمتر دیده میشه، در صورتی که ما اینجا به خیلی از بیمارانی که از ناراحتی های روحی و روانی رنج میبرن هم کمک شایانی میکنیم. به عنوان مثال کسی که استرس داره یا کسی که دیپرشن داره، این به خاطر استرس و دیپرشنش کارشو میذاره کنار، فعالیت ورزشیشو میذاره کنار و 10 مشکل دیگه خانوادگی اینا در کنارش پیش میاد که ما با بررسی شرایط شخصی این افراد میایم یه راههای جانبی پیدا میکنیم که اینا رو کمک کنیم به ورزش برگردن، به 4 قدم پیاده روی برگردن. و در همین 2-3 ماه اخیر بنده 2 بیمار داشتم که یکیشون برای 6 ماه، یکیشون برای 7-8 ماه سر کار نرفته بود، با اینکه کار خیلی خوبی هم داشت، به خاطر یکیشون استرس، یکی هم دپرشن، که الان خوشبختانه هر 2تاشون هم برگشتن سر کار. چرا وقتی یه نفر استرس میگیره در کنارش از اون ور استرس میدونیم که کمردرد و به عنوان مثال پیش میاره یا مسائل دیگه فیزیکی، و اون موقع یه نفر راحت میتونه بهونه بگیره که بله کمردرد دارم و خود اون کمردرد باز استرس بهش میده و الی آخر که میرسیم به همون بحث سایکوسوماتیک در واقع که برنامه جداگانه هم برای اون داشتیم که در واقع مسائل روحی روانی روی بدن ما میتونن آسیب وارد بکنن و برعکس مسائل فیزیکی میتونن روی روح و روان ما آسیب وارد بکنن. و در کنار این خیلی از بیماری های نورولوژی رو ما درمان میکنیم، تقریبا همشون از پارکینسون، دایمنشیا و قطعی نخاع بگیر تا مشکلات اعصاب جانبی که بیرونی، در واقع یکی سنترال نرو سیستم داریم و یکی هم پریفریال نرو سیستم که اعصابی که به دست پا میان اینا میتونن در 10 جا مشکل ایجاد بکنن که اینها رو باز مورد درمان قرار میدیم. در کنارش تقریبا اکثر بیماری های دستگاه گردش خون مثل قلب و عروق و غیره را ما ارزیابی و درمان میکنیم و بیماری های دستگاه شش و تنفس. پس ببینید در واقع علم فیزیوتراپی مخصوصا با شواهد خیلی معتبر و ریلایبلی که در طی این 1-2 دهه اخیر به دست آورده میتونه در تمام جهات زندگی شما تأثیر بذاره و مهمترین اونها که الان ما باهاش سر و کار داریم، یکی بالا بردن آگاهی بیمارامونه که بنده شخصا جلسه اول شاید 10 دقیقه برای هر بیمار یه سری نکاتی رو توضیح میدم که از همونجا شروع میکنیم. بیماری که به عنوان مثال زانو درد گرفته و میترسه که هیچ کاری رو انجام بده، با یه 4 دقیقه باهاش صحبت کردن و شنیدن اطلاعات درست اعتماد به نفسش میره بالا و در کنارش 4 تکنیک دستی انجام میدیم، 4 تمرین بهش میدیم که همونجا کلی روحیه به بیمار داده میشه و مسیر زندگیش کاملا عوض میشه. در کنار این خدمات فیزیوتراپی میتونه از خیلی از جراحی ها پیشگیری بکنه، از خیلی از عوارض جانبی بیماری های دیگه پیشگیری بکنه و در نهایت به طول عمر شما افزوده میشه و در واقع اون لایف استایل یا زندگی شما مورد بررسی و قرار میگیره و تغییراتی که درش ایجاد میکنیم با توصیه‌ای که میکنیم شما میتونید به عنوان مثال یک
تمرین یا یک ورزشی را به خاطر یک آسیب نمیتونین بکنین، وقتی که پیش ما فیزیوتراپیستا بیاین 10 تا تمرین یا ورزش دیگه میتونیم براتون جایگزین بکنیم که محدودیت‌های شما رو بیشتر نکنن. چرا که وقتی بیماری میگیریم اگه کاری نکنیم همونجوری وایستیم بدن رو به وخامت میره در خیلی از شرایط و همین نکته نشون میده که چقدر جایگاه فیزیوتراپی ها از اهمیت هست، ولی متاسفانه مردم ما نسبت به سایر کشورهای دیگه خیلی کمتر به این رشته اهمیت میدن. من بارها گفتم خیلی از مریضام همینجا که امروز که این مچ دستش درد میکنه فرداش میاد فیزیوتراپی بدون که هیچ جای دیگه ای بره. چرا که یکی از نکات اصلی فیزیوتراپی اینه که مریض بتونه به طور مستقیم همونجوری که به دندان پزشک میره، به دکتر خانواده میره، به متخصص ارتوپد و قلب میره، بتونه به طور مستقیم به همکاران فیزیوتراپیست هم مراجعه بکنه که متاسفانه در کشور ما هنوز این جا نیفتاده. امیدوارم مسئولین به این اهمیت خاصی بدن که چرا که فیزیوتراپیست هم میتونه و بایستی در حد استاندارد جهانی این شرایط براش فراهم بشه که مریض بتونه دسترسی آزاد به هر فیزیوتراپیستی که دوست داشت و یا بهش رکامند شده بود مراجعه بکنه. به هر حال این یک تعریف خلاصی از فیزیوتراپی بود که براتون ارائه دادم و حالا برمیگردیم از روی نقشه چارتمون هم یه سری مطالب رو براتون ارائه میدم که امیدوارم مورد استفاده قرار بگیره. خب ببینید وقتی که ما به این چارت نگاه میکنیم یه سری نکات خیلی مهمی هستن که مهمترین قسمت بدن ما قسمت اسکلت ماست که این در واقع فاوندیشن یا همون پایه بدنه. وقتی که به این چارت ما نگاه میکنیم متوجه میشیم یه سری نکات خیلی حائز اهمیت هستن که به اینا میگیم بایومکانیکال فیوچر، در واقع یه سری نکات مهمی از نظر بایومکانیک یا مهندسی بدن که باعث میشه ما یا بیماری بگیریم یا نگیریم یا چجوری پیشگیری بکنیم که پیشگیری هم بحث مهمی از فیزیوتراپیه. نکته مهمی که در اینجا میبینیم، اول میبینیم که این خط شاغول مستقیم از وسط ستون فقرات رفته تا پایین، بعد شونه ها با هم قرینه و سیمتریک هستن، بعد دوباره میبینیم که این قسمت لگن با هم مساوی و قرینه هستن. باز خود خط شاغول پا خیلی حائز اهمیته که میره قشنگ تا پایین. از بغل که به بدن نگاه میکنیم باز متوجه میشیم که خط شاغول دوباره از وسط سر، گردن، شونه، ران، زانو و مچ پا میره تا پایین. و اگه دقت کردیم تو خود این چارت هم خود شاغول رو گذاشته که متوجه بشیم که بدن بایستی از همه جهات شاغول باشه. اگه بدن اینجوری باشه این نیروها رو همدیگه جمع میشن و در یک جای از بدن بیماری ایجاد میکنه. به همین خاطر از جلو، از بغل، از عقب همیشه بدن بایستی شاغول باشه. دوباره از جلو که نگاه بکنیم متوجه میشیم که باز این خط شاغول از وسط گردن میره مستقیم تا پایین و باز شونه ها قرینه هستن، این لگن قرینه است و زانوها در مرکز یک قرینه دارن و مچ پا هم همینجور. پس ببینید تمام کارایی بدن برمیگرده به این شاغول بودنش. باز از بغل که نگاه بکنیم قوس کف پا رو میبینیم، قوس پایین کمر رو میبینیم، قوس بالای کمر رو میبینیم، قوس گردن رو میبینیم. از عقب یه سری نکات دیگه که از اهمیت هست، پوزیشن و جای دوتا استخون شانه خیلی حائز اهمیته که در بعضی یکی بالاتر یکی پایینتره یا فاصله شون از ستون فقرات میتونه کم و زیاد باشه. ده ها ناراحتی و مشکل دیگه میتونه در رابطه با پاسچر یا فرم بدن داشته باشه که برمیگرده به همین سیستم اسکلت ما. منتها این اسکلت رو چی سر پا نگه میداره؟ این مایچه هان که میان این اسکلت رو سر پا نگه میدارن و الا این اسکلت به تنهایی هیچ کاری نمیتونه بکنه و برای همون هم همیشه از یه جای آویزون میکنیم اینا رو که الا میافتن. منتها قبل از اینکه مایچه ها بیاین در اینجا میبینید که یه سری لیگامنت ها دور هر مفصلی رو از 4 طرف قشنگ کاور کردن، به هم وصل کردن. دور زانو میبینیم، دور ران میبینیم این لیگامنت ها و دور شونه و الی آخر آرنج و غیره که به اینا میگن کپسول. در واقع لیگامنت یک بافت خیلی سفت و فلکسیبلیه که خیلی قدرت بالایی داره و از 4 طرف 2 تا مفصل و 2 تا استخون به هم وصل میکنه
بعد روی اون مایچه ها میان که تمام این مفاصل رو به هم وصل میکنن که از پشت 10 ها مایچه داریم، پاها هر کدوم خودش 10 ها مایچه، بعد از بغل باز یه سری مایچه های دیگه هست، از جلو میبینیم که مایچه های دیگه تمام اینا رو به هم وصل میکنن که در نهایت میشیم این بدنی که داریم. منتها برای اینکه بهترین نتیجه و بهترین فانکشن یا حرکت رو ما داشته باشیم، یه سری نکات هست که خیلی حائز اهمیته در بدن ما. همینجوری که بارها گفتم در برنامه مختلف، این سیستم بدن ما بر مبنای مهندسی ساخته شده که میتونیم مهمترینشون به همون قانون نیوتن اشاره بکنیم، F مساوی با MA یا F equal MA، یا وقتی میخوایم یه سری محاسبات بایومکانیکی انجام بدیم از خیلی قوانین و فرمول های جبر و مثلثات و غیره استفاده میکنیم تا به جواب برسیم. با اون مثال از قانون فیثاغورس خیلی استفاده میشه تو بدن، A به توان 2 به اضافه B به توان 2 مساوی با C به توان 2، که تمام اینا برمیگرده به این که ببینیم یک بافت چقدر قدرت داره و ما برای یه سری کارها و فعالیت‌های روزانه چقدر میتونیم از اون بافت نیرو بکشیم. برای اینکه بدونیم سیستم بدن چجوری کار میکنه، باعث یه اطلاع مختصری همونجوری که گفتیم از قوانین بایومکانیک داشته باشیم که در واقع هر بافتی در بدن ما، چه استخون، چه مایچه، چه تاندون، لیگامنت، همه یه مقاومتی دارن که بارها براتون این مثال رو زدم که اگه من اینو خم بکنم اولش مقاومت میکنه، ولی اگه فشار زیاد بکنی یهو خم میشه یا میشکنه. به خاطر همین ما موقع ارزیابی تمام اینا رو در نظر میگیریم که ببینیم این فردی که بر فرض بیماری کمر گرفته علت اصلیش چی بوده. آیا کوتاهی این مایچه ها بوده؟ آیا اختلافی در قد پا داشته، یه پا بلندتر یکی دیگه بوده؟ یا فرم زانوهاش بده که نیروها رو خوب منتقل نمیکنه؟ و یا نه مایچه های کور یا نایه کمر ضعیفن که ثبات نمیتونه داشته باشه به این قسمت ستون فقرات. ببینید اگه شما اینو نگاه بکنید، این قسمت نایه کمر 10 ها مایچه از 4 طرف به این وصل میشن و وقتی که این مایچه ها قدرت کافی نداشته باشن، این ستون میتونه به هر طرف خم بشه یا خم میشه یک وسیله رو از زمین برداری، دیگه فشار زیاده، مایچه ها نمیتونن تحمل کنن، از اون ور فشار میده و دیسک ما پاره میشه، میزنه بیرون که به عصبمون فشار میاره که میره تو پامون و اون ناراحتی شدید رو میگیریم. پس به هر حال چیزی که میخواستم بگم، هزاران نیوتن نیرو برای هر کاری که انجام میدیم به بدن ما وارد میشه. به عنوان مثال وقتی که ما خم میشیم، زانومون رو خم میکنیم موقع راه رفتن، یه پا رو که میبریم جلو، پای دیگه یکم زانو خم میشه، یه ذره اینجوری که میشه، دقیقاً به همین تاندون زانو 10 برابر وزن بدن هر کدوم از ما نیرو به این قسمت وارد میشه با هر قدمی که بر میداریم. حتی وقتی که زانو صاف باشه روی پا وایسین، 4 برابر وزن بدن نیرو به این نقطه وارد میشه. پس ببینید تمام اینا بایومکانیکه. وقتی که ما بدونیم چجوری این سیستم بدن کار میکنه و چه مشکلاتی پیش اومده که نمیذاره اون کارایی رو انجام بده، خب با این نکات میتونیم بهبودی شما رو تسریع ببخشیم و قوی تر از قبلش هم حتی در خیلی از مواقع میتونیم بکنیم. برای اینکه ما اینو به دست بیاریم، همیشه به 3-4 تا نکته اساسی موقع ارزیابی و درمان توجه میکنیم. یکی از نکاتی که خیلی حائز اهمیت تو بدن اینه که بدن ما 4 تا فاکتور مهم و مرتب بایستی ما ارزیابی بکنیم و ببینیم یک بیمار این 4 تا فاکتور رو داره یا نه، برای اینکه بتونه به راحتی کاراشو بکنه، فعالیتاشو انجام بده. اولیش موبیلیتیه که در واقع این مفصل زانو حرکت کافی در همه جهات داشته باشه. حالا موبیلیتی یعنی همون حرکت. هر مفصلی در بدن ما به یه سری جهات حرکت میکنه. به عنوان مثال مفصل زانو هم به جلو و عقب خم میشه، یکم هم به جلو خم میشه و هم یه ذره چرخش داره که اگه این محدود بشه، حالا با چه چیزایی محدود میشه؟ یکی تراما میتونه باشه، یکی بیماری میتونه باشه، آرتروز برفرض میتونه باشه که این غضروف مفصل و زیر کشکک هم اینجا میتونه آسیب ببینه، درد ایجاد میشه و اون موقع فریکشن یا همون استحکاک میره بالا در این قسمت ها و درد ایجاد میکنه و اون محدودیت ایجاد میکنه. و یا مایچه هایی که اینا را به هم وصل کردن، اینا درد میکنن و اون
موقع محدودیت حرکتی به وجود میاد که خود اون باز مشکلات ثانوی به وجود میاره. پس یکی موبیلیتی یا حرکت رو ما چک میکنیم و اگه کم باشه رو اون کار میکنیم که اونو به نرم معمولیش برسونیم. یکی بعدی فلکسیبیلیتی مایچه هاست که برفرض این مایچه اگه کوتاه شده، در خیلی از ورزشکاران در خیلی از بیماری ها مایچه های بدن کوتاه میشن، اینا رو ما میاریم به تکنیک های مختلف به طول معمولی میرسونیم، چون همونجوری که بارها نشون دادن این مایچه باید بتونه منقبض بشه، منبسط بشه و کش بیاد که بتونه کار بکنه. برفرض یه فوتبالیست به توپ شوت میزنه، مایچه جلو ران منقبض میشن که پا رو خم بکنن به جلو، ولی در عوض مایچه باسن و پشت پا باید کش بیان. پس که همون یه برنامه داشتن برای این آنتاگونیست مکانیزم یا سینرژیک مکانیزم که هماهنگی و همکاری بین مایچه ها را توضیح دادن، برای اینکه میتونیم به آرشیو برگردین اگر نیاز داشتین. بعد فلکسیبیلیتی قدرته که قدرت از این مایچه ها میاد. ما بر مبنای فعالیت های زندگی ما یه سری میره یکی رو قدرت مایچه‌اش کار میکنه که معمولاً اولویت زیادی نداره، مگه اینکه کسی بخواد وزنه برداری چیزی بشه که باید مایچه رو خیلی قوی و بزرگ بکنه که قدرتی زیادی تولید بکنن. یکی بعدی که خیلی حائز اهمیت است استابیلیتی یا ثبات بدنه که اون هم شبیه قدرته، ولی قدرت از مایچه ها میاد، نیرو از مایچه ها تولید میشه، ولی ثبات توسط برفرض از ثبات زانو یا ثبات کمر که حرف میزنیم، یعنی این لیگامنت ها که همه جای بدن زانو هستن، همه یه سری غضروف بین خود مفصل و مایچه های کوچکی که این استخوان‌ها رو به هم وصل میکنن و اون مایچه های اصلی با هم دیگه وقتی که شما زانوت خم میشه یا روی پا وایستادین با شوت میزنین، این زانوتون نپیچه، چون اگه بپیچه این ACL رو که این وسط حالا بعداً به طور مفصل راجبش حرف میزنیم میتونه آسیب یا پاره بکنه که خیلی از فوتبالیستا دچار این مشکلات میشن. پس موبیلیتی یا حرکت کافی در مفاصل، فلکسیبیلیتی یا اون خاصیت ارتجاعی مفاصل و قدرت مایچه و ثبات مایچه و بافتا رو ما اندازه گیری میکنیم، بررسی میکنیم، ارزیابی میکنیم و اون موقع از صفر شروع میکنیم همه اینا رو به ماکسیموم میرسیم که بر مبنای همون تعریف فیزیوتراپی WCPT یا World Confederation of Physical Therapy ما اون مشکلات رو به بهبودی میرسیم و قدرت مایچه رو میشه زیاد کرد، چون تنها راهش هم با تمرینه که مایچه‌ای که ضعیف شده وقتی بهش تمرین میدی اولا باعث بهبودی میشه و در کنارش قدرتش میره بالا، بعد از اونور ثبات برمیگرده، از اونور موبیلیتی برگشته و با تکنیک‌های جانبی که انجام دادیم فلکسیبیلیتی رو هم به اون باف برگردوندیم. تا برنامه‌های بعد و با یه سری تمرین‌های جدید شما را به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.